سلام دوستای گلم، اشرف هستم. به آشپزخانه کوچیک من خوش اومدید. امروز ما میخوایم لوبیا پلو درست کنیم، یا لوبیا پلوی مشتی. میدونم همه دوستان بلدن چجوری لوبیا پلو درست کنن، چون هر کس به ذائقه خودش بعضی چیزها رو اضافه میکنه به لوبیا پلو، بعضی چیزها رو کم میکنه ازش. من میخوام اون مدلی که خودم درست میکنم رو به شما نشون بدم. قبل از اینکه مواد لازم رو بگم که من برنج رو خیس کردم، به خاطر اینکه من لوبیا پلو رو همیشه آبکش میکنم. فکر میکنم آبکش بهتره، چون احساس میکنم وقتی دمی درست میکنی یه ذره شفته میشه. 3 تا پیمونه برنج خیس کردم از دیشب و اینم گوشتیه که خریدم، گوشت خورشتی که با استخون هستش. من اینو میپزمش و از استخون جدا میکنم، یه جوری حالت ریز ریزش میکنم، ریش به قولی ریش ریشش میکنم. 2 تا پیاز میریزم، به خاطر اینکه ما پیاز دوست داریم، میخوایم پیاز غذامون بیشتر باشه، ولی شما بر اساس ذائقه خودتون حتما رب اضافه میکنیم توش، ولی من همیشه دوست دارم یه چند تا دونه گوجه تازه هم بریزم توش. البته گوجه تازه که میگم، اگه گوجهتون توی یخچالم چند روز مونده، یه ذره همچین چین و چروکم خورده، اشکالی نداره، میتونید رندش کنید و ازش استفاده کنید. خیلی مزهش رو متفاوت و خوشمزه تر میکنه. اینم نزدیک 1 کیلو لوبیا هستش، لوبیا سبزه که باید خوردش کنم. و برای ادویه‌جاتم روغن که حتما لازم داریم، برگ بو و یه دونه چوب دارچین هستش که من وقتی گوشت رو میخوام بذارم به پزه اینو میزنم بهش که اون اسانس دارچین و اینا بهش اضافه بشه و در این حال این برگ بو قشنگ اون بوی بد گوشت رو از بین میبره. 7 ادویه هستش، زردچوبه به مقدار زیاد و فلفل سیاه، نمک و من حتما وقتی که دارم دم میذارم یه کمی هم دارچین میزنم و زعفرون آب شده. حالا بریم که گوشت رو بذارم بپزه و شروع کنیم اینا رو آماده کنیم برای سرخ کردن. خب دوستای گلم، من گوشت رو گذاشتم با برگ بو و چوب دارچین، گذاشتم که بپزه. توی این فاصله هم لوبیاها رو میخوام خورد کنم. برای خورد کردن لوبیاها هر کس به سلیقه خودش، بعضیا دوست دارن لوبیا درشتر باشه توی لوبیا پلوشون و بعضیا دوست دارن خیلی ریز باشه. ما ترجیح میدیم یه ذره درشتر باشه، حالا نه خیلی درشت ولی ریز نمیخوایم، ریز دوست نداریم، ولی شما اونجوری که خودتون دوست دارید درست کنید. من بعضی جاها دیدم که بعضی اوقات رفتم مهمونی دیدم که توی لوبیا پلوشون هویج رنده شدم ریختن و به نظرم خیلی خوشمزه شده بود. البته من الان این سری نمیریزم چون ندارم هویج رنده شده، ولی خواستم این لوبیا پلویی که واقعا نسبتا سنتی تره رو مثلا نشون بدم چجوری درست میکنن، اگه نه الان باب شده همه چیزای مختلف میریزن توش و بعضی جاها خیلی خوشمزه میشه. اینجوری نیست که بگیم چون همیشه لوبیا پلو بوده ما هیچی دیگه نباید بهش اضافه کنیم. خب اینم از لوبیاها که من سعی کردم نسبتا درشت خوردشون کنم و همونجور که میبینید به این سایزه من انقدری خورد میکنم. خب این پیازا رو شروع میکنم خورد کردن، ولی مثل این که این پیازی ذره ناتو از آب در اومده. البته همونجور که گفتم شما پیاز میتونید یه دونه هم بریزید، یه دونه بزرگ کافی باشه برای این مقدار. وای چه قوقایی شد. این پیاز سفیدا خیلی نامردن، اصلا رحم ندارن. به محض اینکه یه تیکه از پوستشون کنده میشه اشک آدم رو در میارن. نمیدونم شما پیاز چه رنگی استفاده میکنید، ولی من به شخص پیاز سفید خیلی دوست دارم. به نظرم مزه پیاز اصلی رو میده، بقیه پیازا یه ذره شیرین هستش. اوکی.
پیاز ها مثل همون لوبیا، شما اگر دوست داشته باشین درشت خورد کنین، دوست ندارید ریز خورد کنید، دوست ندارید اصلا خورد کنید بریزید تو دستگاه خورد کنید که اصلا دیگه نبینینشون، فقط مزه غذاتون عوض بشه. چون خیلی ها هستن پیاز رو به عنوان همون مزه دادن استفاده میکنن ولی دوست ندارن که زیر دندونشون بیاد. پیازا رو خورد کردم، حالا میخوام گوجه‌ام رنده کنم. ترجیح میدم پوستش اصلا توش نره، به خاطر اینکه پوستش میاد زیر دندون و اصلا جالب نیست. خیلی مراقب دستتون باشین، رنده اصلا رحم و مروت نداره. میتونین هم اگر دوست داشتین این قسمتشو پوستشو بذارین توی آب گرم، گوجه‌تون رو تو آب جوش، بعد پوستش خیلی راحت کنده میشه. من دیگه وقت نداشتم برای این کار. بعد میتونید درسته بندازیدش توی غذاساز، قشنگ مثل پوره بشه، بریزید توی مخلوط لوبیاتون. من یادم قدیما وقتی میخواستیم استانبولی پلو یا لوبیا پلو مامانم میخواست درست بکنه، همیشه گوجه شکسته میخریدیم. یعنی توی ایران میرفتیم مغازه میگفتیم گوجه شکسته میخوایم. گوجه شکسته ها رو قشنگ ما پوستش رو میگرفتیم، همونجا که گفتم له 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 میکردیمشون. البته اون موقع با همین رنده باید میکردیم دیگه و قشنگ میشد یه همچین چیزی. تمام خود اون غذای استانبولی پلو یا لوبیا پلو رو رب خیلی کم استفاده میشد، بیشتر با گوجه واقعی درست میشد و خیلی مزه‌هایی که همیشه میمونه دیگه توی ذهن آدم. خب دوستای گلم، من مایتابه رو گذاشتم روی گاز. الان میخوام اینجا سس لوبیا پلو رو آماده کنم که با سرخ کردن لوبیا و پیاز شروع میشه. من خیلی روغن نمیریزم اینجا به خاطر اینکه گوشتش یه ذره چربی داره، نمیخوام دیگه روغنش خیلی زیاد بشه. الان شاید شما ببینید بگید این روغن برای اون مقدار لوبیا کمه، ولی من ترجیح میدم اینجا کمتر بزنم که چون دیگه چربی گوشت رو نمیتونم جدا کنم و هممونم میدونیم دیگه وقتی چربی گوشت بیشتره غذا خوشمزه تره. نمیدونم چجوریه ولی اینجا لوبیاها خیلی زود میپزه و دقیقا باید مثل برنج مواظبش بود وگرنه خیلی له میشه، خیلی شل میشه. برای همین من این یه ذره که تفت بخوره پیاز رو بهش اضافه میکنم و شروع میکنم سس درست کردن، چون مدت دم کشیدنم داره و نمیخوام اینقدر اینجا اوور سرخ مثلا زیاد سرخ بشه که بخوام اونجا هم دم بکشه و دیگه له له میشه. اینجا اگر دوست داشته باشین میتونین ادویه‌تون رو اضافه کنین، ولی من میگم میذارم پیازم اضافه بکنم که پیازم یه تفتی بخوره، بعدا زردچوبه و ادویه و اینا رو میزنم بهش که اونا هم سرخ بشه، خام نمونه توی حاجه. و من فکر میکنم اگر هر چیزی کمتر سرخ بشه به نظر من اون مواد غذایی مفیدش بیشتر میمونه توش تا اینکه بخوایم زیادی سرخش کنیم یا زیادی چیزش بکنیم. حالا این نظر منه، من نظر خودم رو دارم میگم، حالا شاید یکی بیاد بگه نه اصلا اینطور نیست باید زیاد سرخ بشه. من شاید از 20 ساعت 5 دقیقه بعدش دارم پیازم میریزم توش. این همون 7 ادویه‌ای که گفتم بهتون که اینجا بهش میگن 7 اسپایس. البته من یادم ما ایران فقط بهش میگفتیم ادویه، اصلا نمیگفتیم 7 اسپایس. زردچوبه من 2 تا قاشق چای خوری میریزم، فلفلم 1 قاشق سرخالی. این نمک رو من الان 2 تا میزنم، 2 تا قاشق چای خوری میزنم، ولی وقتی سس درست بشه مزه‌اش رو میچشم، اگر احتیاج داشته باشه بیشتر میزنم. میریزم ربم و یه ذره آب بهش مخلوط کردم، 1 قاشق بود، 1 قاشق پر رب بود، 1 قاشق غذاخوری
و آب مخلوط کردم و همه زدم که رقیق بشه. این الان بهش اضافه میکنم و اون گوجه تازه‌ای که گفتم اینم اضافه میکنم. به به چه بوی پیچید. من دیدم یه ذره فکر میکنم هنوز کمه، یه قاشق دیگه هم دارم اضافه میکنم. احساس میکنم نمکش کمه، باید یه قاشق دیگه نمک بریزم و تو این فاصله گوشتایی که پخته رو ریش میکنم. من گوشتم پخته، استخونا رو در آوردم جدا کردم و الان میخوام اول آبش رو اضافه کنم به لوبیا پلو که حدود 3 لیوان میشه. به جای آب شیر از آب گوشت استفاده میکنیم و گوشتم هم در آخر اضافه میکنم. دیگه آماده است که بریم برنج رو دم بذاریم. آبی که گوشتمون توش پخته بود و من ریختم اینجا. البته همش برای لوبیا پلو زیاد بود. من همیشه وقتی اینجوری بشه یکم اضافه بیاد نگه میدارم، بعدا سوپ درست میکنم، بچه‌ها میخورن، خیلی دوست دارم. این همین مقدار از آب، حدود 3 لیوان بسه برای این مقدار لوبیا پلو. من گوشتم هم اضافه میکنم که خب اینو میگم یکم وایسین آبش قشنگ کشیده بشه. به نظر من هرچی آبش بیشتر کشیده بشه برنجتون احتمال اینکه شفته بشه خیلی کمتره. و من الان میخوام آب توی قابلمه دیگه بذارم اینجا که برنجمو آبکش بکنم تا اون موقع اینم آماده میشه. این زعفرون ساب رو جدیدن برای من از ایران آوردن، خیلی برام جالبه مدل کار کردنش. اینو باید اینجوری بچرخونمش پایین دسته. البته به نظرم خیلی کم اون پایین آسیاب میشه، ولی خب دیگه فعلا اینو من دارم و استفاده میکنم. خواستم به شما هم نشون بدم ببینم شما از این راضی هستید اگه دارید، اگر نداریدم کارکردشو ببینید، دوست نداشتید نخرید. من یخ ریختم توی این ظرفم که اینو بریزم زعفرون رو روش و بذارم که خود یخ آب میشه. به نظر میاد که اینجوری رنگ بیشتری از زعفرون میگیره آدم. اینو میذارم خودش که آب میشه رنگش در میاد و میتونیم استفاده کنیم. ببینید چه خوشگله. این پارچ هم مخصوص زعفرونه. خب اینم من قابلمه دیگه است دارم استفاده میکنم برای اینکه برنج رو سوا آبکش بکنیم و از این مخلوط خوشمزه بذاریم لابلاش و لوبیا پلومون آماده بشه. دارچینیمو الان اضافه میکنم به خاطر اینکه اولش نمیخوام بزنم چون رنگ غذا رو به نظرم بیشتر که دارچین میجوشه توش رنگش سیاه تر میشه و نمیخوام خیلی اون رنگ خوش رنگ لوبیا پلو عوض بشه. برای همین سعی میکنم همیشه تو مرحله آخر و یه وقتایی هم ما چون دارچین خیلی دوست داریم من مابینش وقتی دم میذارم هم دارچین میریزم. بازم میگم بستگی به ذائقتون داره، ولی اگر دارچینم نریزید این همچنان اسمش لوبیا پلوست. این آب برنجمون جوش اومده، من برنج بهش اضافه میکنم. من متوجه شدم که گفتم من 3 تا پیمونه برنج چیز کردم. این برنجی که من 3 تا پیمونه ریختم از اون برنجاست که اینجا خیلی به قولی خودمون ری میکنه، یعنی خیلی حجمش زیاد میشه. برای همین فکر میکنم 3 تاش همون اندازه مثلا 5 تای عادی باشه و به نظرم این برای این مایه لوبیا پلومون کافی باشه. میگم ما دوست داریم مایه‌اش یه ذره بیشتر باشه، حالا شما طبق ذائقه خودتون. اینم خواستم نشون بدم ببینید چقدر خوشگل شد. زعفرونم رو گذاشتم خودش آب شده. واقعا که زعفرون چقدر خوشگله و خوش رنگ. حالا به محض اینکه قول بزنه 2 تا قول بزنه ورش میدارم و بهتون نشون میدم چون شفته میشه اگر بذارم بیشتر بمونه. خب میبینید این تا شروع کرد قل زدن من خاموشش میکنم که آب کشش کنم و بهتون نشون بدم چجوری میذارمش توی قابلمه برای دم کشیدن.
اول روغن میریزیم برای زیرش که تدیگمون مطمئن بشیم کرانچی در میاد. من یه تیکه از این نونا میذارم ولی نمیخوام کامل کاور کنه برای اینکه تدیگ خود لوبیا پلو هم خوشمزه است. یک کوچولو هم من باز دارچین اینجا میریزم روش و همونجوری که بهتون گفتم ما دوست داریم موادش بیشتر از برنجش باشه، ولی شما میتونید برنجتون رو با همین مواد لازم برنجتون رو بیشتر بگیرید که مقدار بیشتری بهتون برنج بده. شما به همین ترتیب میذارید و بعد من با یه دونه دستمال روش رو میپوشونم، زیرش رو کم میکنم و حدود نیم ساعت بعدش دیگه آماده است برای خوردن. برای نیم ساعت زیرشم متوسط رو به پایین، یعنی کم دیگه کم میکنم تا نیم ساعت دیگه که با هم بچشیم. خب من این آش رو با جاش آوردم قابلمه رو، همینجوری که چیدیم قشنگ دم کشیده. حالا من میکشمش توی دیس تا برسیم به آقای تدیگ. ببینید قشنگ بافتش دونه، اصلا شفته نشده، به هم برنجا نچسبیده. البته هنوز باز داغه. اینم از قسمت خوشمزه ترینش تدیگشه. بریم که ببینیم چه مزه شده. یکی دیگه باید بخورم تا بهتون بگم دقیقا چه مزه شده. نمیگم. یه عالمه لوبیا و دارچین و به به، خیلی خوشمزه شده، خیلی خوب شده. خیلی دوستتون دارم، امیدوارم درست کنید و لذتشو ببرید. لطفا سابسکرایب کنید، برام کامنت بذارین و به هم بگین که دوست دارین چی درست بکنم. دوستتون دارم، تا دیدار بعد.